عجب آهوی بیخیالی هستی. خوب است که میتوانی توی این زندان اینطور خوشحال باشی. از کجا آمده ای؟ آهو گفت از جهنم آمدم. به نام خدا. حکایتگوی داستان آهو در طویله خران هستم. تا حالا گیر ناجنس و نااهل افتادی؟ یک روزی بود و یک روزگاری. یک روز یک شکارچی از صحرا یک آهو گرفته بود و شب که به خانه آمد دید هیچ چیز برای خوردن در خانه نیست. هر چه فکر کرد که آهو را بکشد و کباب کند دلش راضی نشد. آهو را برداشت آمد سر کوچه. چند نفر ایستاده بودند. صیاد گفت آهو را میفروشم. گفتند چند؟ گفت 50 تومان میارزد، ولی چون من احتیاج دارم میدهم 10 تومان. وقتی مردم احتیاج صیاد را دیدند یکی گفت من 2 تومان میخرم. یکی گفت 3 تومان. یکی گفت 4 تومان. یک مرد 4 پادار هم که از آهو خوشش آمده بود و پول زیادی داشت گفت من 5 تومان میخرم و هیچ کس هم این نصف شبی آهو را بیشتر از این نمیخرد. مگر یک آهوی خشک لاغر چقدر گوشت دارد؟ صیاد گفت آهو را برای گوشتش نمیخرند. آهو است، گوسفند که نیست. 4 پادار گفت خودت میدانی، خلاصه از ما 5 تومان میرسد. آهو را خرید و برد به خانه‌اش و آن را در طویله خرها ول کرد. آهو وارد شد و دید عجب جای وحشتناکی است. چند تا خر آنجا هستند و چند تا آخر هست. در هر آخر قدری کاه هست و یک حوضچه آب پر از آشغال و بوی رطوبت و هوای خفه و طویله دربسته و همین. هنوز در فکر بود که چه باید بکند. خرها او را دیدند و نگاهی به یکدیگر کردند. پوزخندی زدند و یکی از خرها پرسید تو دیگر کی هستی؟ آهو گفت من هم یکی از بندگان خدا هستم. اسمم آهو است. در صحرا زندگی می کردم. یکی مرا گرفت و آورد به ارباب شما فروخت. او هم مرا اینجا آورد. خرها گفتند بسیار خوب. هرچه هستی حالا بفرما تو. اینجا هم خیلی جای خوبی است. ببین حوضچه پر از آب است، آخرها پر از کاه است. تا صبح هم هیچ کس کاری با اینجا ندارد. تو هم مهمان ما هستی. بیا هرچه میخواهی بخور و هرچه میخواهی استراحت کن. ولی مواظب باش زیر دست و پا له نشوی. آهو گفت متشکرم، حالا که هستم، ولی من این آب و کاه را نمیتوانم بخورم. شما به کار خودتان مشغول باشید، من همین گوشه ها هستم. خرها مشغول خوراک بودند و از این آخر به آن آخر می رفتند. یکدیگر را رم می دادند و در طویله می دویدند و گرد و خاک به پا می کردند. آهو می ترسید و از این گوشه به آن گوشه می دوید و از زیر پای آنها فرار می کرد. از ترس و ناراحتی و هوای پرگرد و خاک و بوی طویله داشت خفه می شد. خرها هم گاهی به او نگاه می کردند و به یکدیگر اشاره می کردند. می خندیدند و با هم می گفتند آهو را باش، جانور عجیبی است. پاهایش مثل نی قیلیان باریک است. شاخش را ببین، چشمهایش را نگاه کن. هیچ چیزش به آدمیزاد نمیماند. هیچ چیز هم نمیخورد. هیچ حرفی هم نمیزند. از این گوشه به آن گوشه فرار میکند و از ما میترسد. به خیالش ما لوله خورخوره هستیم و همه با هم میخندیدند. یکی از خرها که نجیب تر بود گفت آخر او از جنس ما نیست و اینجا غریبی میکند و چون بچه است و کوچک است شاید از ما میترسد. ما نباید او را ناراحت کنیم. هرچه باشد مهمان ماست. باید آرام باشیم و کاری نکنیم که او بیشتر بترسد. و همه تصدیق کردند و آرام شدند. آن وقت الاغ نجیب به آهو گفت بیا بچه جان، بیا اینجا پهلوی خودم در آخر خودم غذا بخور. ببین چه کاه خوبی است. زرد مثل زعفران، درشت مثل برگ درخت، نرم مثل یونجه تر، شیرین مثل پوست خربزه. هیچ نترس، کسی به تو کاری ندارد. بیا شامت را بخور. آهو گفت از لطف شما ممنونم، ولی من کاه نمیخورم. بچه هم نیستم، ولی ذاتاً نازک نارنجی هستم. هیکل من کوچک است، ولی من به سهم خودم بزرگسال و کامل هستم. اگر آهو نبودم در نظر شما یک پیرمرد حساب می شدم. الاغ‌ها همه با هم خندیدند. بعد یکی از خرها گفت خب بچه نیستی، پیرمرد که هستی. پیرمرد بیا اینجا پهلوی خودم جو بخور. و همه خرها خندیدند.
آهو گفت من هیچ چیز نمیخواهم. کاهوجو برای شما خوب است که به آن عادت دارید. دندان من به کاهوجو کار نمی کند. مرا به حال خودم بگذارید. یکی از خرها گفت آهان فهمیدم. این پیرمرد دندان ندارد. بیچاره پیرمرد. خب پس تو در صحرا چه میخوردی؟ باد هوا میخوردی؟ یا کسی برایت آش رشته میپخت؟ و همه خرها خندیدند. آهو گفت خواهش میکنم سر به سر من نگذارید. آخر شما نمیدانید من اینجا دارم خفه میشم. جای من در طویله خرها نیست. نمیخواهم به شما توهین کنم. ولی خر خر است و آهو آهو است. هر کسی را یک جوری ساختند. من همیشه در صحرای سبز گشتم و علف سبز خوردم. ملاحظه میکنید که من تقصیری ندارم. به نظرتون آهو میتونه با خرها کنار بیاد؟ برای شنیدن ادامه داستان با ما همراه باشین و با لایک و کامنت ما رو همراهی کنید. یکی از خرها گفت خوبه حالا به او رو دادیم و ببین چه حرفای بزرگی میزند. اینجا دارد خفه میشود. صحرای سبز و علف سبز و آهو خر نیست. بدبخت بینوا کاهوجو به این خوبی را نمیپسندد و از ما علف سبز میخواهد. اصلا خر هم خودتی. ولش کنید بگذارید از گرسنگی بمیرد. آهو گفت من هم همین را میخواهم. مرا به حال خودم بگذارید و دلم را نسوزانید. آهو خیلی غمگین شده بود و نمیدانست چه کند. چشمهایش پر از اشک شده بود و با خود فکر میکرد ای کاش صیاد مرا به چاه انداخته بود و به این طویله نفرستاده بود. برای من هر پیش آمدی بهتر از زندگی با این ناجنس‌های زبان نفهم است. خری که از همه نجیب‌تر بود وقتی اشک آهو را دید دلش به رحم آمد و رفت پیش آهو و گفت ببین عزیز من هیچ وقت گریه نکن. گریه هیچ دردی را دوا نمی‌کند. قصد خوردن و سر به زانوی غم گذاشتن هم فایده ندارد. از قدیم گفتند به دنیا بخند تا دنیا به تو لبخند بزنه. ما را میبینی که میخندیم و گریه نمی کنیم؟ ما هم مثل تو دلمان از این زندگی خون است. باور کن کاه هم خوشمزه است. اگر تو هم کاه و جو بخوری مثل ما بزرگ میشی و میشی یک حیوان حسابی. ولی اگر علف سبز میخوایی من حالا هرچه علف سبز توی کاه ها هست جدا میکنم و به تو میدهم. آهو که میدید آنها حرف او را نمیفهمند بغض کرده بود و نمیتوانست جوابی بدهد. در این وقت یکی از خرها از گوشه طویله فریاد زد آها یک دانه علف سبز هم من پیدا کردم. بچه‌ها هر کس علف سبز پیدا کرد کنار بگذارد برای آهو. شما که میخواهید ثواب کنید سبزهایش را به آهو بدهید. از گریه آهو دلم کباب شد. نگذارید این بیچاره گریه کنه. خدا را خوش نمیآید. آهو جواب داد لازم نیست برای من دلسوزی کنید. دلسوزی کردنتان هم خرانه و احمقانه است. من گدا نیستم که برای ثواب در راه خدا چیزی به من بدهند. گدا خودتان هستید. شما نمیتوانید مرا بشناسید برای اینکه من آهوام و شما الاغ هستید. خرها سرها را برگرداندند و گفتند دیگر چه؟ عجب جانور احمقی هستی. ما داریم به تو خوبی میکنیم و تو اینطور به ما متلک میگویی؟ یکی از خرها گفت شیطان میگوید بروم یک لگد بزنم توی سرش. یکی دیگر گفت علف سبز میخواهد و منت هیچ کس را هم قبول ندارد. یکی گفت الان به حسابش میرسم. آمد جلو و یک لگد به پای آهو زد. یکی دیگر هم آمد و بازوی او را گاز گرفت و آهو از ترس و درد بیهوش شد و افتاد. الاغ نجیب گفت بد کاری کردید. او تقصیری نداشت. در این دنیا هزار جور حیوان هست. این هم یک جورش بود. خیلی هستند که زندگی و طرز فکرشان با ما فرق دارد. واجب نیست که همه مثل ما باشند و مثل ما فکر کنند. ما کاه و جو میخوریم، آهو نمیخورد. این که گناه نیست و زدن و بستن لازم ندارد. خیلی بد کردید که او را زدید. خرها گفتند اصلا تقصیر از توست که از اول نازش را کشیدی و او را گریه انداختی. وگرنه گرسنگی او را مجبور میکرد که همین کاه را بخورد و بگوید به به. دیگر صبح شده بود. مرد چارپادار آمد و به طویله تا خرها را برای کار ببرد. دید آهو در کناری افتاده و نفس میزند. آهو را به دوش گرفت و برد به خانه صیاد و گفت ببین داداش من جز یک طویله جایی نداشتم و دیشب آهو را فرستادم آنجا و معلوم می شود خرها با این آهو نمی سازند. او را زدند و من دلم به حالش می سوزد. بگیر یک فکری برایش بکن و هر وقت پول داشتی 5 تومن مرا بیار پس بده. صیاد آهو را پس گرفت و چند روز او را نگه داشت تا حالش خوب شد. بعد او را برد به باغ وحش و به 50 تومن فروخت و پول چارپادار هم پس داد. آهو را به قفس آهوها بردند.
و چون خیلی خوشحالی میکرد و میخندید، آهوهای دیگر او را سرزنش میکردند و گفتند عجب آهوی بیخیالی هستی. خوب است که میتوانی توی این زندان اینطور خوشحال باشی. از کجا آمده ای؟ آهو گفت از جهنم آمدم. از این خوشحالم که اینجا هرچه باشد همه زبان همدیگر را میفهمیم. من بدتر از اینها را دیدم و اینجا نسبت به طویله خرها بهشت است و هم نشینی با ناجنس و نااهل از جهنم هم بدتر است. امیدوارم از شنیدن این داستان لذت برده باشین. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و با لایکاتون ما رو برای ادامه مسیر حمایت کنید. دوستیمون پایدار.